بسم الله الرحمن الرحیم. برای ماه محرم الحرام رسیدیم دو کالا کستا استریمونی چون مسافرت کالا را آماده کنیم. برادران ملاحظات میں एक नुक्ता की बायत बुगी ये कि इंसान ज़हमात व खिदमत के जन इंसान या हमसर इंसान मुना ज़मनी खाना काला इंसान तैयार स्त्री मुना नाम पुख्ता मुना व दिगर देख पुख्ता मुना इंसान दा सफ़र मुतवज्जा मुशके चक़दर इनाम नमूने खाना बगैर कदम डिमांड खिदमत में लिज़ा बायत इंसान मुतवज्जा शुना व हमेशा अज़ हमसर खो अज़ खानवालाई खो शुक्रिया शिकस्ता अदा करना व मुतवज्जा शुना कि उन्हा हम कदम नौकर इंसान नहीं हम सफ़र इंसान است کومک میتونه انسان در خانه که از اونا کومک کنه که از اونا کست یک جایی کست کار کنه هرچند که مردها زنها هم باید دیوتی خود انجام بده که هر حال در بسیار خانه ها معمولا انجام میدن زنها لیکن اگر تقسیم کار شونه و کومک شونه که دیگه خوب کومک کنن خانه کسته گلزار میشه خانه آرام پیدا میشه یعنی میشه آرامش پیدا میشه سکون پیدا میشه همونطور که قرآن هم گفته و جعل بینکم مودة و رحمه که خداوند متعال ما بین زن و شوهر یک مودت از محبت که درم زیادتر است قرار داده رحمت قرار داده ما بین زیاد دو وزار جنگ و جدل و سیالدریا و یک دیگه خو قبول نکدو اینا خلاف زی آیا مثلا مونه و جعل بینکم مودة و رحمه و لتسكنوا الیها که تاکه سکون انسان حاصل کنه آرامش برسن هدف کلان زندگی انسان که ارسیمونه و سکون است آرامش است و کمال الهیه مو ها که ارسیمونی مو ها که فیملی مثلا دمینه یک سوسایتی که یک جای میشه پیوند مقدسی که صورت میگیره اونجا مو بجایی که سکون حاصل کنی اونجا مو الٹا خانه مو بیسکونی مایه انا پرستی های و وجوهات و فکرش زیاد است که ما من چینل خو یوتیوب چینل خو مسائل ها را گفتم جوائنت فیملی اختلافات برای تربیت اولاد است مسئله پیسه یعنی خاصا در استرالیا مثلا مسئله سنترلینک است سنترلینکی بچایا دیگه فی مسائل در من سوسایتی از مو شما هست مو شما باید طرفش توجه بدی اگر کم ذره کوتاه انسان باید کم ذره انسان زندگی خود را آسان بگیره یعنی زندگی یک مشترک مسائل ها حل میشه اگر زندگی را سخت گرفتی اگر ریزه مسائل را برای کو جور کردی اونجی زندگی کسته اجیرن جور میشه زندگی آرامش خوزدیست خو کسته میده لذا باید طرف از چیز شما توجه کنی که پروردگار عالم کمک مونه خودی خدا گفته که هدف زندگی فقط مسئله جنسی نیست مسئله سکس نیست مسئله فقط تولید نسل نیه که اولاد انسان پیدا کنه مسئله دیگه که انسان در مشکلات زندگی زن شوهر همراه دیگه خوب باشه و دیگه خود وقت بیده دیگه خود کسته
پیار بیده، یکدیگه خود لف کسته بیده، ترست باید داشته باشه برای دیگه خوب، اعتبار باید داشته باشه، در تر و خشک یک جای باشه. مثلا که در کلام که مداخلت اطرافیه را اونها را نیله که مداخلت کنه، انترفیر کنه در اون مسائل زندگی انسان میتونه کامیاب شد، انسان میتونه که زندگیش خوب شونه. لیکن متاسفانه امروز در منی سوسایتی از مون چی در کویچه بیگر، چی در استرالیا بیگر، چی در یورپ بیگر، زندگی از مون شما کم ذره مسائل ها خاطر ریزه مسائل ها، انانیت پرستی ها و همینطور مداخلت اطرافی ها، مداخلت دوستا، مداخلت رشته دارها و سیالداری ها و دنیا پرستی است. هم که زیاد دنیا پرستی یک مادیت گرایی من فیملیس پیدا شده که اینها زندگی ها را تباه کرده و ریشوی طلاق، ریشوی جدایی در منی سوسایتی از مو زیاد شده. دیگه قصد ازی بود که ازی استفاده کنم از این کار عشان که مو در منی کویتا در خانه کستی کارها را خانه والا انجام میدن. لیکن خب برحال وقتی که اینجا مای متوجه میشه که چقدر اینا زحمت میکشن و چندین کالاها را اینا استری مونن، کالاهای از مرجور مونن و شما باید طرفش توجه کنی. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.